بچه‌ها برای الگو سازی این کار هم میتونید از اون الگوی فری سایزی که بهتون آموزش دادم استفاده بکنید، هم اگر اون الگو رو ندیدید و حالا نکشیدیم من الان تون تقریبا میگم که اگر که اون الگو کشی رو ندیدیم بتونیم بازم استفاده کنید آموزش. ببینید از گوشه کار تقریبا به اندازه 8 سانت میام داخل. این سمت کار دارم الان رو دولای بسته الگوی پشتمو میکشم. بعد از اینکه تا جایی که الگوی پشتمو کشیدم در آوردم، برای قسمت الگوی جلو دیگه دست نمیزنم. هر چقدر که پارچمون رو میذارم، چون میخوام جلوی کار رو رگ دوزی کنم، رگ دوزی اول میکنم بعد الگوم رو میندازم روی کار. خب بذارید من خودکار حرارتی من بیارم. خب 8 سانت بچه اومدم داخل، جاشو مشخص کردم. از همینجا به اندازه 3 سانت اومدم پایین و این گردی گردن پشتم رو ببینید به این حالت رسم میکنه. درست؟ از همین انتهای گردنم به اندازه 3 سانت میام پایین و خط سرشونم رو رسم میکنم. سرشونتون رو یک کوچولو بیشترم میتونید بگیرید، تقریبا 1 سانت 1 سانت و نیم میتونید بیشتر بگیرید برای کارهای شونیزی که میخواید گشاد باشه، کارتون رو قشنگتر میکنه. از همینجا به اندازه 15 و نیم تا 16 میام پایین و کار رو رسم کارورتون رو هم بزرگتر بگیرید بچه. مثلا مگه کارور نصفش 18، من الان اینجا 20 گرفتم، یه مقدار بزرگتر گرفتم چون میخوام گشاد باشه. من به اندازه 28 سانت میام، 28-29 سانت میام جلو، چون دوست دارم که گشاد باشه کارم. ولی شما اگر بخواید میتونید که کمتر هم بیاید. من دوست دارم کارم گشاد باشه. ببینید این حلقه رو رسم از همون بیخ گردنم به اندازه بلندی بالاتنه جلوتون که هر چقدر که هست بیاید پایین. من الان بلندی بالاتنه جلوم 45، همین 45 میام جلو. میتونید یه 2 سانت هم بیشتر بیاید چون پیراهنه و بعد ممکنه کمر روش بخوره. خب و این کمر ممکنه که یه مقدار باعث کشیدگی لباس به سمت بالا باشه. وقتی که برش‌های افقی میزنید توی کمر لباس، بچه‌ها گشادی پایین کارم اول بهتون بگم همون 28-29 گرفتم. وقتی که برش‌های افقی میزنید توی کار توی کمرتون، بهتره که یه مقدار قسمت وسط کار رو بیاید پایین و بعد به سمت خط پهلو هلال کنید. این میتونه بین 2 تا 3 سانت باشه و همینطور بلندی بالاتنتون یه ذره بیشتر بگیرید. علتش هم اینه که وقتی کمر میاد روی کار یه مقدار بالاتنه رو میکشه به سمت بالا. من الان اینو میبرم. ببینید این قسمت پشت کار منه. خب حالا بچه‌ها این الگوی پشتمو میذارم کنار. هر چقدر که موند، ببینید الان تقریبا بلندی این قسمت هم 50 سانته. همین 50 سانت رو قیچی میکنم تا انتهای کار. به این حالا بذارم یه ذره برم به سمت بالا. خب این تا انتهای کار قیچی کردم، بعد میذارم کنار. بیام اول رگ دوزیمو روش انجام میدم، بعد میام الگوی جلو روش در میارم. اینو میذارم کنار. حالا میرم سراغ قسمت دامنم بچه‌ها. برای قسمت دامنم باید حالا باز بکنم کار رو، چون من میخوام دامنم نیم کلوش باشه ولی میخوام مصرف پارچه‌م هم کم باشه. هم میتونید نیم کلوش رو بچه‌ها به صورت یه دایره در بیارید توی کاراتون، هم میتونید به صورت 2 تا ربع دایره در بیارید. 2 تا ربع دایره مصرف پارچه‌اش کمتره و من میخوام الان 2 تا ربع دایره در بیارم. ببینید من تکلا پارچه‌مو باز کردم. الان میخوام اینو دیگه دامن نیم کلوش ببرم. درسته 2 تا ربع کلوش در است این ببرم که بشه یه نیم کلوش. فرمول نیم کلوش هم 1/3 دور کمر منهای 1، همتون بلدید. اما الان دور کمرمو چقدر باید بگیرم؟ این خیلی مهمه، چون دارم پیراهن میدوزم و قراره با قسمت بالاتنم وصل بشه. اگر پیراهن من جذب بود و از پشت مثلا زیپ میخورده، جوری بود که کیپ به بدنم بود، خب دور کمرمو در نظر میگیرم. ولی الان من پیراهنم یه جوریه که میخواد از بالا راحت بره تنم، نمیخوام زیپ بدم دکمه قراره بخوره جلوی کار، فقط تو قسمت بالاتنی. پس کمرم رو میام بچه‌ها
از دور سینم بزرگتر در نظر میگیرم، یعنی طوری باید در نظر بگیرم که از سینم رد بشه پیراهن بیاد پایین دیگه. حالا من برای خودم دهانه کلاشمو 30 گرفتم. شما ببینید دور مثلا سینه‌تون چقدره، میخواید چقدر گشادی داشته باشه و همینطور گشادی بالاتنه‌ای که قراره به این وصل بشه هم خیلی مهمه. یعنی اون قسمت بالاتنه کمرتون که قراره بیاد به دامن وصل بشه و شما بریدین، هر چقدر که گشادی اون بود میتونید بیاید برای دهانه کلاشتون در نظر بگیرید. الان اینجا 30 اوکیه. من برای خودم 30 میام پایین. بچه‌ها علامت میزنم 33 میام که یه ذره گشادتر بشه. ببینید 33 میام پایین و قد دامنم رو میبرم 33. قد دامنم رو بعد از اون میام پایین. قد دامنم رو بچه‌ها هر چقدر که میخواید، اینقدر پارچم خوشگل و گلگلیه، این خطا هم گم میکنه. ببینید این 33 اینجا بود. خیلی تابستون است پارچش. خب بعد از اینم قد دامنم هم میزنم. من برای خودم قد دامنم رو یه 75 میگیرم که بعد یه مقدارم بهش اضافه بکنم. ما بقیه کارم رو یه مقدار بهش اضافه میکنم که حالت چین به پایینش بدم. پس 75 برای من برای قد دامنم اوکیه. شما هر چقدر که خواستید میتونید بگیرید. بچه من پارچه رو آوردم زمین پهن کردم که شما بهتر ببینید، به خاطر اینکه تکلا نمیتونستم رو میز پهن کنم، سخت بود برام. پس یه دونه ببینید یه دونه دامن رب کلوش از این قسمت قراره در بیارم، یه دونه دامن رب کلوش از این قسمت قراره در بیارم. دهانه رب کلوشم رو برای خودم 33 گرفتم. بلندی قدم رو هم گرفتم 75. الان اینو برش میزنم تا شما ببینید، ولی جابجاش نمیکنه. اونو میارم میندازم این سمت کار، رب کلوش این ور رو هم میبرم. خب بچه ببینید یه رب کلوش از این قسمت کار در آوردم، یه رب کلوش هم از این قسمت کار در آوردم که بعد میذارم دهانه هاشون هم میزنم. این قسمت و این قسمت کار رو هم بعدا میتونم استفاده بکنم. خب بچه اگه ببینید اینجا 4 لایه پارچه دارم، یه دولا، خب یه دولای دیگه هم دارم، 4 لاست. میبینید 4 لاست. اینجا هم که دولای بسته است. میخوایم واسه اگه الگوی آستین رو دارید، آستین فری سایز یا کشیدین، قبلا از همون استفاده کنین. ندارینم الان من برای بچه‌ای که بدون الگو کار میکنن دارم توضیح میدم. من قد آستین رو ببینید 56 گرفتم چون میخوام مچ بدم به کارم. خب و بعد از همین سر ابتدای بالای آستین به اندازه 15 سانت تا 16 سانت میام پایین. بعد از اینکه از اینجا 16 سانت تا 15 سانت اومدید پایین، بچه‌ها اینجا رو من 20 21 22 میگیرم، بزرگ میگیرم، گشاد میگیرم، به خاطر اینکه میخوام خیلی آستین باز و راحت باشه. دم مچ رو هم تنگ نمیکنم، همینو صاف میام پایین که بتونم اینجا رو چین بدم. خیلی خوب. بعد اینجا رو ببینید بچه‌ها، این روش الگو سازی بچه‌هاییه که بدون الگو کار میکنن. نگاه کنید خطشو میکشن، بعد میاد اینجا رو تقسیم بر 3 میکنن به این حالت. خب از اینجا به اندازه 1 سانت و نیم تا 2 سانت بالا میرن، از اینجا به اندازه 1 سانت پایین میان، از اینجا 4-5 سانت اول صاف میرن. خب بعد دوباره به این حالت میان پایین و اینو رسم میکنن. این برای بچه‌هایی که الگو سازی انجام نمیدن. بعد این قسمت پشت میشه. ببینید اینجا رو دیگه خالی نمی‌کنم بچه‌ها، به خاطر اینکه میخوام قسمت جلوی کار رو یه مقدار بچه‌ها گودتر می‌کنیدش. ببینید به این حالت. این بچه‌هایی که الگو کشی انجام نمیدن و میخوان روی خود پارچه ببرن. پایین کارم که بسته بود باز می‌کنم. ببینید من خطای پهلوی کار رو اصلا کج نکردم، همون صاف ادامه دادم به خاطر اینکه قراره چین بخوره کارم. فقط پایین کار رو باز میکنم. این
اینم الگوی آستین. الگوی آستین فری سایز رو داشتید که خیلی راحت بهتون قبلا آموزشش رو دادم توی کانال. لینکش هم توی کپشن میذارم برای کسایی که میخوان از الگوش استفاده بکنن. از اون میتونید استفاده کنید. خب بچه‌ها من این تیکه رو میخوام رگه دوزی کنم و بعد بیام الگوی جلو رو روش بندازم. خب ببینین الان مال من تیکم هم یه جوریه که چون پشت رو از کنارش در آوردم، این تیکه کم داره اشکال نداره، حلقه رو میندازم اینجا به این حالت و این قسمت هم میذارم خط پهلو. از خط پهلو ببینید مال من تیکم 50 در 50 سانته. از خط پهلو به اندازه 24-5 سانت میام جلو. خب و یه خط میکشم، اینو میکنم اوستای کارم. ببینید خط رو عمود میکنم به پایین کارم که صافتره به این حالت. یادتون باشه بچه ها هر وقت که خواستین رگه دوزی کنین بهترین و دقیق ترینش اینه که اول رگه دوزی کنید بعدن برید الگوتون رو بندازید روش. حالا میخواد توی یقه باشه، میخواد توی بالا تنه باشه، میخواد توی دامن باشه، آستین باشه، هر جایی. من رگه دوزیام نیم سانتیه، میام به فاصله 2 سانت علامت میزنم از همین خط به سمت خط مرکز جلو. ببینید ببینید خطی کشیدم رو به این حالت تا میزنم، ببینید میذارمش زیر چرخ. من الان رگه دوزیم نیم سانتیه، اندازه یه دونه پایه تک شاخه چرخم میذارم فاصله با لبه کار و شروع به دوخت میکنم. ببینید همینجور خط رو میندازم تو لبه کار به این حالت و دوخت میزنم میرم جلو. ببینید دیگه بعد اوستاتون پایه چرختون باشه، 1 سانت، نیم سانت، هر چی که هست به کمک پایه چرختون باید دقت کنید که جابجا نشه. یعنی نگاه کنید الان به این حالت مثل آکاردئون تیکه ها دوخته شده. معمولا بچه‌ها ما رگه دوزی رو به سمت خط پهلو میخوابونیم، هر چند خط پهلومون بود به سمت خط پهلو میزنیم، ولی اتو زدنش هم غیرت داره. همینجوری بر نمیداریم اینجوری کنید، قشنگ باید اول زمینه رو باز کنید، اتو بزنید و پرس کنید. الان میریم پای اتو میگم، بذارید من این یه دونه رو بدوزم. خب بچه‌ها میخوام اتو بزنم کار رو. این سمت خط پهلوی منه، اینم که رگه دوزیام. اول ببینید قسمت پارچه رو یه ذره بازش میکنید که داخل کار چیزی نمونده باشه. بعد با دستتون میذارید زمین میکشید به سمت پهلو. ببینید اول باز میکنم کار رو کامل، بعد با دستم میذارم و اتو رو میارم روش. اول یه بار اتوی گرم فقط برید، بعد بخار که دستتون نسوزه. ببینید اول قشنگ میگیرم باز میکنم که زیر کارم نمونده باشه چیزی. حالا بخارش میدم. خب ببینیم و بلافاصله روش پرس میذارم. دیدی؟ بچه‌ها ما میخوایم برای کارمون به جای جا دگمه بعدینک دگمه درست کنیم. برای اینکه بعدینک دگمه درست کنیم از تیکه پاچه‌ای که مونده بهتره که رو اوریب باشه استفاده میکنیم. ببین الان یه تیکه هست که رو اوریب هم افتاده، من اینو میارم تا میکنم میذارم زیر چرخم به فاصله یه پایه تک شاخم. ببینید یه پایه تک شاخ از لبه کار، اینو میام شروع میکنم به دوختن. ببینید الان اگر رو اوریب باشه براتون برگردوندنش خیلی هم راحت تر میشه. خب اینو دوخت میزنم به اندازه خودش، عرض که الان کار کردم دوختم میذارم بمونه. ما بقیش رو ببینید قیچی میکنم اضافه شو. اونی هم که میذارم بمونه برای اینه که کارمو پر بکنه، برگرده بره توی کارم و کارم پر بشه به این حالت. خب بعد یه نخ و سوزن برمیدارم. ببینید سر کار رو چند بار، سر کارتون اگر 3 گوش باشه راحت تر برمیگرده. ببینید سر کارم رو به این حالت ببینید دوخت میزنم که فیکس بشه. بعد سوزن رو ببینید به این حالت از ته کار میدمش داخل که گیر نکنه در طول مسیر. خب قسمت مهمش این قسمتیه که باید بیاد سمت داخل. اگه اول کار رو بتونید بیاریدش داخل ما بقیش راحت میاد. ببینید یه ذره باید باهاش بازی کنید که اون قسمت اولش بیاد داخل. میبینید
الان برای من اومد داخل، نگاه کنید ببینید. وقتی که بیاد داخل دیگه ما بقیش راحته. ببینید به راحتی ببینید در عرض چند ثانیه یه بندینک پر خوب دوختیم. این بندینک رو بچه‌ها به اندازه طول تقریبا 6 سانت پرش بزنیم. به تعدادی که می‌خوایم 6 تا 7 تا برای کارمون لازم داریم. باید برگرده به این حالت و بیاد بره توی درز دیگه. ببینید چه بندینک خوشگلی هم بهش اومده، چون روی اورید برش خورده. یه تعدادم از قبل اینجا داشتم. ببینید این تعدادم شد بندینک‌های ما که بعداً بهتون بگم چجوری وصلش کنیم. خب حالا که رگ دوزیامون رو انجام دادیم بچه‌ها، می‌خوایم بیایم روش قسمت جلومون رو در بیاریم و بارش بزنیم. نکته اول این که ببینید حتما باید رگ دوزیاتون رو روی همدیگه قرار بدین، چون ببینید مثل الان من وقتی رگ دوزی کردم حالا یه ذره جابجا شده. خب اگر موقعی که می‌خوای الگو بذاری رگ دوزیاتون رو هم فیکس نکنی، می‌ذاری رو هم سنجاق می‌زنی. فیکس نکنین فاصله رگ دوزیتون تا لبه کار که سجافتونه، حالا دگمه خورتونه، اون وقت متفاوت میشه و خودشو نشون میده. پس اول رگ دوزیم رو فیکس کردم و بعد بهتره که رگ دوزیتون از بیخ سرشونتون شروع بشه، حالا یا 1-2 سانتی اون برتر، یعنی نیاد دیگه توی سمت حلقه گردن، توی این ناحیه باشه قشنگتره. خب من از اینجا درست از همین نقطه‌ای که رگ دوزیم شروع میشه به اندازه 7 سانت بچه‌ها میام به سمت راست که خط CF هم رو مشخص بکنم، چون اینجا رو الان دیگه اوستا قرار دادم. به اندازه 6-7 سانت هم میام پایین و گردی گردنم رو به این حالت رسم میکنم به این شکل. خب همینو به عنوان خط جلوی کارم میرم ادامه میدم، میرم پایین صاف. همیشه اول خط رو میکشیدیم، ولی من چون این دفعه میخوام از رگ دوزیم شروع بکنم از اینجا شروع کردم. بعد همین خط صاف رو میرید به سمت جلو ادامه میدین و به اندازه 4 سانت و نیم 4 تا 4 سانت و نیم میرید پایین. سرشونه رو میزنم. سرشونه رو چقدر در نظر میگیرم؟ یکم بزرگتر دیگه. من الان برای خودم 12، من 12 و نیم 13 گرفتم سرشونه رو. خب باز از همین نقطه 0 به اندازه 27 سانت میام پایین و گشادیم رو چقدر در نظر میگیرم؟ من برای خودم 27 در نظر گرفتم. شما هر چند که بخواید میتونید در نظر بگیرید و بعد حلقم رو رسم میکنم. کارورتون رو هم بچه‌ها 2 سانت 2 سانت بزرگتر بگیرید، یعنی نگاه کنید از اینجا از همین نقطه 0 گردن به اندازه 15 تا 16 میایید پایین. هر چقدر که کارورتون هست 1 سانت و نیم تا 2 سانت میتونید بزرگتر بگیرید. گشادی پایین کار رو هم بچه‌ها 27-8 گرفتم، یعنی اصلا هیچ انحنایی به کار ندادم از زیر حلقم تا قسمت پایین کارم. خب بچه‌ها الگوی یقه ایستاده رو قبلا بهتون آموزشش رو دادم، اما الان میخوام روی پارچه بکشم برای کسایی که کار الگوی کاغذی نمی‌کنن، دوست دارم روی پارچه مستقیم برم. ببینید یه تیکه پارچم رو به اندازه تقریبا 45 سانت به عرض 15 سانت لایی زدم و حالا میام تاش میکنم. خب و بعد برای که بازی هم نکنه یه سنجاق هم اینجا میزنم. خب حالا ببینید دور تا دور یقه لباستون رو به غیر از لاپاس دوختش در از دور تا دور قسمتی که دوخت قراره بخوره رو میگیرید. ولی من الان تقریبا 39 نصفش رو باید بکشم. ببینید نصفش رو میکشم میشه 20 سانت، تقریبا 19 و نیم تا 20. ببینید حالا اگر این بکشه خب میکشم و بعد ببینید از این نقطه به اندازه 4 سانت میرم بالا، یعنی شیب یقه ایستادم رو 4 سانت دارم در نظر میگیرم. این قسمت قراره دور ریز بشه. از اینجا به اندازه گودی گردن پشتم که معمولا 9 سانت میام داخل، اینجا رو 3 سانت صاف میام تا این قسمت. شیب یقه ایستادم رو یه مقدار بیشتر گرفتم. از روی اوریبتون الان من پارچم
اونقدر نیست که بتونم از رو اوری ببرم. اگه از رو اوری پارچه دارید که ببرید که دیگه چه بهتر، خیلی نشسته، یقه ایستاده، وقتی از روی اوری بریده میشه قشنگتره. اینم از یقه ایستادتون 2 تا در میاریم و بعد حالا میخوایم لای یقمون رو بچه‌ها چین بدیم. خب اینم از چین داخل مچمون. اینجا رو گفتم بچه‌ها، یعنی این قسمت ها اگر خوب چین بخوره قشنگ‌تر وای میسه. بچه‌ها ببینید، من میخوام جلوی کارمو به جای جا دگمه بندینک بدم. وقتی شما میخواین دگمه بندینک بدین، به صورت معمول ما سمت راستی که میبینیم، یعنی چپ بدن رو میایم دگمه میذاریم به این حالت. اصلا میدونید چرا بچه‌ها؟ علت این که دگمه و جادگمه آقایون و خانم‌ها برعکس همه چیه؟ اینجا بذاریم اینو بگم جالبه. اینه که در قدیم همه خانم‌ها لباساشون دگمه و جادگمه نداشته، که خانم‌های قشر مرفه و اشرافی فقط دگمه داشته لباساشون. خب و خودشون دگمه هاشون رو نمیبستن. کی میبست؟ کسی که از روبرو کمکشون می‌کرد لباس تنشون کنه. آقایون خودشون میبستن، خانم‌ها خودشون نمیبستن. برای همین برای خانم‌ها جادگمه در قسمت چپ من یکی دارم نگاش میکنم و دگمه سمت راسته که من بتونم راحت از بیرون ببندم، چون خودشون نمیبستن. حالا چرا خودشون نمیبستن رو نمیدونم. حالا پس دگمه این سمت میخوره و قرار جادگمه این سمت. چون جادگمه نمیخوام بدم، میخوام از بندینک استفاده بکنم. خب بندینک رو میخوام بدوزم به این حالت بیاد روی این دگمه بسته بشه. خب حالا یه نکته این که وقتی که دگمه بندینک میدید، این قسمت ها باید میاد مماس میشه دیگه، دوباره کنار هم دیگه کار مماس میشه. وقتی کار مماس میشه، احتمال این که این قسمت ها بیاد باز بشه و بدن دیده بشه هست. هر وقت که بخواین دگمه و بندینک بدین، باید یه نقاب حتما داشته باشین، نقابی زیر کار داشته باشین به این حالت که اگر یه مقدار از لابلای این دگمه بندینک ها باز شد، حالا در اثر حرکت ما، این نقاب مانع از این بشه که بدن ما دیده بشه. این نقاب میتونه بین 2 تا 3 سانت از قسمت زیر کار بیاد بیرون. ببینید به این حالت توی خود کار اصلی دیده نمیشه ها. وقتی که این بسته میشه، ببینید این 2 تا میاد مماس هم دیگه میشه، دگمه بندینک که میخوره و دیده نمیشه. ولی اگر لاشم باز بشه مانع از دید میشه. پس اون سمتی که قرار دگمه بخوره رو بچه‌ها من اومدم ببینید روی سجافشو لای زدم. حالا برش میگردونم، تا میزنم و دوخت میزنم، فقط به خاطر اینکه یه ضخامتی به این قسمت بدم که بتونم دگمه‌اش رو بدوزم. این از این سمت، میایم این سمت. ببینیم وقتی میخوایم این نقاب رو بدوزیم، لازم نیست که از بالا تا پایین به همین اندازه خط سیفمون باشه. از بالا به اندازه 1-2 سانت میاید پایین تا 1 سانت بعد از اضافه دوخت، 1 سانت اضافه دوختم 1 سانت بعدشه. از اینجا از پایین هم همینطور به اندازه 1 سانت اول اضافه دوخت میاید بالاتر. به این اندازه یا این حد فاصل نقاب بخوره کافیه. نقابم رو به این اندازه الان مال من ببینید از اینجا تا اینجا 40 سانته، یعنی نقاب من باید 40 سانت باشه که الان من 42. چرا؟ چون باید سرشو ببندم دیگه. ببینید لایی هم زدم. ارزش هم بچه‌ها من الان گرفتم 8-9 سانتش باید دیده بشه و مابقیش میره توی دوخت. اولین کاری که میکنم بالا و پایین کار رو دوخت میزنم که تمیز بشه، پایین کار و بالای کار رو. خب بعد از اینکه ببینیم بالا و پایین کار رو دوختم، میام به فاصله 3 سانت از لبه دلای بسته کار یه خط میکشم. خب یه خط کشیدم و حالا میخوام جای این بندینک‌هایی که قراره روی این بدوزم رو مشخص بکنم. ببینیم حالت عادی فاصله بین دگمه ها 8 سانته، ولی وقتی که دگمه جادگمه میدیم، ولی وقتی بندینک و دگمه میدیم فاصله باید کمتر باشه، بین 5 تا 7 سانت باشه. حالا من همون 7 سانت میگیرم. اولیشو تقریبا 1 سانت از بالای کار اومدم پایین مشخص کردم، بعد به فاصله 7 سانت خطش رو مشخص کردم، جایی که قراره بندینکام وصل بشه. حالا بندینکام رو ببینیم به این حالت میذارم روی جایی که مشخص کردم برای جا دگمه به این شکل.
و قشنگ از روش دوختم میرم تا پایین، جایی که هر یه دونه جا دکمه مشخص کردم، علامتشو زدم، میرم و اینا رو دوخت میزنم. قد دامن رو اول گرفته بودم 75. خب 75 کوتاهه دیگه. بعد هر چی که از پارچمون برش های 20 سانتی زدم در طول پارچه، در عرض پارچه، که برای من تقریبا 4 متر و نیم شد این، و آمدم چین خیلی کمی دادم. حالا اگر شما خواستین که یه همچین تیکه‌ای برای پایین کارتون بدی، حتما یادتون باشه که 3 متر و نیم بگیرید پارچتون رو که یه چین خوبی هست توش در بیاد، چون حداقل 2 برابر قسمت پایین دامن چین بخوره. مال من انقدر نتونست بخوره و اینو به پایین دامنم اضافه میکنم، به تاین کلاشش که قد دامنم رو یه ذره بلند کنه. تا بالا تنه جدا تموم شد، پایین تنه دامنم که جدا. حالا میخوام عوض کنم. اولا که این قسمتی که دگمه خوره یه اندازه 2-3 سانتی میایید رو هم دیگه دوخت میزنید، چون دامنمون دیگه زیپ و چیز نداره. و بعد میخوایم حالا اینو بالا تنه رو به دامن وصل کنیم. یه نکته بگم راجع به لباس هایی که گشادن، حالا ما میخوایم روشون کمر وصل بکنیم، حالا کمربند بدیم یا هر چیزی قرار جمعشون کنیم. اگه اومدید بالا تنه رو خواستید به دامن وصل کنید، بالا تنه یا دامن یکیشون یه ذره بزرگتر بود، لازم نیست اصلا اون رو بردارید قیچی کنید ببرید. مثلا منزل چند سانت بزرگتر، اون قسم اونی که بزرگتره رو یه خورده کوچیک بدید، چون قراره بعدش دوباره روش کمربند بیاد و بسته بشه و چین بخوره، اصلا دیده نمیشه. از گشادی هیچ کدومش کم نکنیم، مگر اینکه ما نخوایم کمربند بدیم. اون موقع دیگه حتما باید اندازه هم باشه که دیگه اون خورده خودشو نشون نده. حالا فقط من کافیه اینو بذارم دور تا دورشو بدوزم و لبه پایینی کار رو آستینم که طبق معمول داره بالا همیشه دوختیم و به کار، و دیگه فقط مونده که برم جا دگمه آستین رو هم بزنم و دگمه های روی کار رو بدوزم. امیدوارم که این آموزش خیلی براتون مفید بوده باشه. یه پیراهن بهاری و تابستونی خیلی خوشگلی بدوزید برای خودتون، لذتش رو ببرین، با لایک و کامنتاتون هم به من انرژی بدین.